کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی در سال 2023 بهره اجرای دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امالی رحمان و حکومت کشور وابسته به بهتر نمودن فضای سرمایه‌گذاری، تطبیق با صفت لایحه‌های دولتی سرمایه‌گذاری، رشد صاحبکاری و اداره ثمرناک مالکیت دولتی کارهای ضروری به انجام رسانید. سلطان رحیمزاده رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان ضمن نتیجه‌گیری از فعالیت نهاد در سال 2023 به خبرنگاران اطلاع داد که سال گذشته به جمهوری 2.7 میلیارد دلار ایالات متحده آمریکا سرمایه خارجی وارد گردید. با گفته رئیس افزایش واردات سرمایه خارجی نسبت به سال 2022 113.6 میلیون دلار یا 4.4% را تشکیل می‌دهد. در این دوره با مقصد معرفی امکانیت‌های سرمایه‌گذاری کشور، جلب سرمایه مستقیم و دیورسیفیکاسیون آن، ملاقات مجازی صاحبکاران تاجیکستان با شویتساریا و اسپانیا برگزار شد. اینچنین جلسه اول گروه کاری عاید به جلب سرمایه مستقیم از جمهوری بلاروس، انجمن سرمایه‌گذاری و رشد تاجیکستان در لندن، فرم و همایش‌های سرمایه‌گذاری تاجیکستان و آذربایجان، قزاقستان، کره، آلمان، ملاقات دوجانبه بین ساختارهای دولتی و خصوصی تاجیکستان و روسیه، فرم‌های بین‌المللی سرمایه‌گذاری، پامیر اینوست 2023، دوشنبه اینوست 2023 و غیره برگزار گشتند. در دوره این چورابینی‌ها یک قطار سندهای تجارتی و سرمایه‌گذاری به امضا رسیده. جهت آغاز تطبیق آنها از جانب ساختارهای دخلدار دولتی و بخش خصوصی کارها ادامه دارند. ذکر شد که از جانب تشکیلات قرضه مالیوی سال 2023 به ساحه صاحبکاری مملکت بیش از 10 میلیارد سومانه قرض پیشنهاد گردید. طبق آمار توسط نظام روزانه یگانه به حالت 1 ینوری سال روان در جمهوری 352,000 سوبیکت خواجگیدار فعالیت می نماید که نسبت به همین دوره سال پیشی 10,138 عدد یا 2.9% زیاد می باشد. 21,500 عدد سوبیکت‌های خواجگیدار برهم خورده است. از این 982 سوبیکت شخصان حقوقی و 20,500 سوبیکت‌های صاحبکاران انفرادی میباشد و سبب‌های این هم اصلا سبب‌های ابجکتیوی هستند. اگر یک قسمتی معینی همین صاحبکارا از حسابی فعالیت نکردن به مهلت دراز لیکن در قید هستند ولی فعالیت نمیکنند، وقتی که ما اینا مثال نهادهای داخلدار میبینند اونها رو از همون رویخط صاحبکارا بیرون میکنند. دوم سببی که مثال برهمخوری پیدا می شود این اصلا برهمخوری نیست، این از گذشتن از یک نمودی فعالیت صاحبکاری به نمود دیگر است. به همین خاطر وقتی که ما میبینیم که 33,000 سوبیکت‌های خواجگیداری نو تأسیس یافتند و 21,500 برهم خوردن، اصلا این یک دینامیک خوب است، این یک روند تازه است. ما 21,500 گفتیم، قسمت زیادی اینا عموما نمودی فعالیتشون دیگر کردن و نمودی نوی فعالیت خواجگیداری گذاشتند. جهت بلند برداشتن معرفت اقتصادی و حقوقی صاحبکاران و جاری نمودن اصولهای معاصر صاحبکاری از جانب کمیته تدبیرهای مؤثر عملی می‌گردند. از جمله سال گذشته از طرف مؤسسه دولتی تشکل و رشد صاحبکاری تاجیکستان و بخش‌های آن در شهرهای خوجند، باختر، خاروغ، کولاب و ناحیه رشت 230 چورابینی آموزشی و کارهای فهماندهی با دایره وسیع نمایندگان بخش خصوصی گذرانده شد. سلطان رحیمزاده گفت که وابسته به ادامه اصلاحات در سمت تکمیل قانونگذاری و در دایره یک سند معیاری حقوقی، تنظیم مناسبت‌های اجازت‌دهی و دیگر نمود حجت‌های دارای خصوصیت‌های اجازت‌دهی، لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره نظام اجازت‌دهی با ترتیب مقرر گردیده در تحریر نو تهیه گردید که 22 ایون سال 2023 قبول و مورد عمل قرار داده شد. در دایره این تدبیر کم نمودن شماره عمومی نامگوی حجت‌های دارای خصوصیت اجازت‌دهی تا 25% پیش بینی شده است که با اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان در پیام به مجلس عالی جهت تا 60% کاهش دادن نامگوی حجت‌ها
замина мегардад. ҳамзамон барои мутобиқ намудани санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳавӣ ба қонуни нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, нақшаи амал оид ба таҳия ва пешниҳоди лоиҳаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқии танзимкунандаи соҳаи низоми иҷозатдиҳии ҷумҳурии Тоҷикистон омода гардида, бо вазорату идораҳои марбута корбарӣ идома дорад. Кароматулло Атто, Зайнулобидин Азимов, махсус барои ҷумҳурият.